سلام. اول میخواستم ازتون تشکر کنم که بین این همه ویدیوهای جذابی که تو یوتیوب هستش روی ویدیوی منم کلیک کردین و امیدوارم که جامعه ریاضی بازها خیلی بیشتر و گسترده‌تر از این حرفا بشه. ویدیوی امروز راجع به مثلث پاسکال و رازهایی که توی مثلث پاسکال هستش. ولی قبلش لازم دونستم که بگم من انیمیشن درست کردنم اصلا حرفه‌ای نیستش، خیلی هم زمان بره. اگر انیمیشنی توی این ویدیو استفاده کردم بدونین که از انیمیشن‌های تد استفاده کردم. بدون مقدمه بیشتر بریم سراغ ویدیو. این مثلث رو که مثل یه توده از اعداد میمونه رو احتمالاً خیلی جاها دیدی. اما یه مثلث عادی نیست، یه گنجینه برای ریاضیاته. جاهای مختلف اسمای متفاوتی برای مثلث گذاشتن. هندیا بهش میگن پله‌های کوه مرو، ایرانیا بهش میگن مثلث خیام و چینیا بهش میگن مثلث یانگوی. اما اکثر جهان اونو به مثلث پاسکال میشناسن. پاسکال اسم یه ریاضیدان فرانسویه. حالا سوال اینجاست که چی شده که این مثلث برای ریاضیدانا اینقدر مهم شده؟ توی این ویدیو میخوام رازایی که تو دل این مثلث هست و بهتون بگم. اول یه توضیح مختصر در مورد این مثلث بهتون میگم. توی این مثلث اعداد در ردیف‌ها و خطوط مورب قرار گرفتن. ردیف‌ها از 0 تا بی‌نهایت و خطوط‌های مورب هم به اینا میگن. خب بیایم بریم سراغ اولین رازی که توی این مثلث وجود داره. اولین رازی که میخوایم در مورد این مثلث بگیم برمیگرده به ساختار کلی این مثلث. اگر کنار تمام این یک‌ها 0 قرار بدیم و بعد بیایم عددهای مجاور هر سطر یا ردیف رو با هم دیگه جمع کنیم، اعداد سطر بعدی به وجود میان و این تا بی نهایت ادامه پیدا میکنه. حالا بیایم با دیتیل بیشتر وارد این مثلث بشیم. فرض کنین هر ردیف متناظر با ضرایب یک عبارت دو جمله‌ای x به اضافه y به توان n. این شماره هر ردیفه. باز یادمون نره این یکی که در رأس قرار داره ردیف شماره 0. مثلا اگر به جای این n 0 بذاریم 1 به دست میاد. یا اگر به جای nمون 2 بذاریم x به اضافه y به توان 2 که برابر x2 به اضافه 2 تا xy به اضافه y2. ضرایبی که توی این عبارت قرار میگیرن به ما اعداد اون ردیف رو نشون میدن. مثلا ردیف 2 میشه 1 2 1. حالا این به چه دردتون میخوره؟ اگر شما یه زمانی یه مثلث پاسکال کنارتون داشته باشین به راحتی میتونین یه عبارت دو جمله‌ای مثل x به اضافه y به توان 9 رو به دست بیارین. و یا برعکس اگر میدونین x به اضافه y به توان 3 پس تو اعداد ردیف سوم مثلث پاسکال رو میدونی. بازم بیایم یه کار دیگه با این مثلث بکنیم. اینجا رو نگاه کنین. اعداد هر ردیف رو با هم جمع کنین. خب اعداد چیا شدن؟ 1 2 4 8. این دنباله تو رو یاد چیزی نمیندازه؟ درسته، توانهای عدد 2. دوباره بیا یه چیز دیگه بهت بگم. هر کدوم از این ردیف ها رو گسترده شده یه عدد در نظر بگیر. مثلا چی؟ ردیف دوم که شامل 1 2 1 در واقع 1 ضرب در 100 به اضافه 2 ضرب در 10 به اضافه 1 ضرب در 1 در نظر بگیر که مجموعشون میشه 121. 121 همون 11 به توان 2 دیگه. حالا بریم سراغ یه ردیف دیگه مثل ردیف ششم. توی ردیف ششم چی داریم؟ 1 6 15 20 15 6 1. 1 رو ضرب در 10 به توان 6 کن. 6 رو ضرب در 10 به توان 5. 15 رو ضرب در 10 به توان 4. 20 رو ضرب در 10 به توان 3. 15 رو ضرب در 10 به توان 2. 6 رو ضرب در 10 به توان 1 و 1 رو ضرب در 10 به توان 0 کن. حالا همه عددهایی که به دست اومده رو با هم دیگه جمع کن. حاصلش چی میشه؟ 1,771,561 که این در واقع همون 11 به توان 6. توی ردیف 6 بودیم و 11 به توان 6 رو به دست آوردیم. حالا بیاین چند تا کاربرد هندسی این مثلث رو بهتون بگم. به عددهایی که خطای مورب این مثلث رو میسازن نگاه کنید. دو تا ضلعای مثلث بزرگ یکن که چیزی رو مشخص نمیکنن. پس بریم سراغ دو تا خط مورب بعدی. 1 2 3 4 5. خب اینا رو همتون میدونین دیگه، اعداد طبیعی هن. حالا بریم دو تا خط مورب دیگر رو ببینیم. 1
3 6 10 15 21 الی آخر. این دنباله اعداد مثلثی هست. یعنی چی؟ یعنی هر کدوم از این عددهای این دنباله به تنهایی میتونن یه مثلث متساوی الاضلاع رو بسازن. مثلا 3 رو نگاه کن، اینطوری میشه، یا 6 به این صورت و تا آخرش همینه. 2 تا خط مورب بعدی معروفه به دنباله اعداد تترامدرا که در واقع همون 4 بچه‌های منتظم خودمونه. 4 بچه‌هایی که از 4 تا مثلث متساوی الاضلاع حاصل شدن. دوباره مثل دنباله مثلثی هر کدوم از اعداد این دنباله میتونن یک 4 وجهی منتظم رو به وجود بیارن. مورد هندسی بعدی که میتونیم در مورد مثلث پاسکال بگیم و هنرمندا خیلی بهش علاقه دارن اینه که میشه ازش یه ساختار فراکتال به نام مثلث سرپینسکی رو به دست آورد. خب نفس عمیق بکشین، الان ساختار فراکتال رو خیلی ساده توضیح میدم. فراکتال یک ساختار هندسیه که با بزرگ کردن هر بخش از این ساختار به نسبت معین همون ساختار اولیه به دست میاد. تو طبیعت این ساختار رو زیاد میتونیم ببینیم، مثل این برگ سرخس یا این شکلایی که تو این تصویر میبینیم. این از فراکتال. حالا مثلث سرپینسکی چیه؟ مثلث سرپینسکی که اسمش به افتخار ریاضیدان سرپینسکی اومده، یک ساختار فراکتالی از مثلث متساوی الاضلاع. حالا تو مثلث پاسکال اگر بیایم هر کدوم از اعداد فرد رو در داخل یک مثلث متساوی الاضلاع قرار بدیم، چی به دست میاد؟ درسته، مثلث سرپینسکی. فکر کنم تا اینجای کار کلی از این مثلث پاسکال شگفت زده شدی. قبول داری که این مثلث برای خودش یه اثر هنری ریاضیه؟ حالا از جنبه هندسی مثلث بیایم بیرون و بریم سراغ احتمالات و ترکیبیات. این مسئله ساده رو بیا با هم حل کنیم. فرض کنیم میخوایم 5 تا بچه داشته باشیم، چقدر احتمال داره که 3 تاشون دختر و 2 تاشون پسر باشن؟ خب بیایم خیلی ساده حساب کنیم. هر بچه 2 حالت داره. پس تعداد کل حالتهای ما میشه 2 به توان 5. حالا احتمال این که 3 تاشون دختر و 2 تاشون پسر باشن خیلی ساده است. انتخاب 3 از 5 ضرب در انتخاب 2 از 2 که ننویسیش هم چیزی نمیشه چون همون برابر 1، یا انتخاب 2 از 5 ضرب در انتخاب 3 از 3 که توی هر 2 تا حالت میشه 10 به روی 32. حالا این چه ربطی به مثلث پاسکال داره؟ بریم سراغ ردیف 5 تا ربطش رو ببینی. 1 5 10 10 5 1. یادت اول ویدیو گفتم که هر ردیف این مثلث متناظر با این فرموله. حالا اگر x و دختر و y و پسر بگیریم، پس چی داریم اینجا؟ این عبارت رو داریم. اون 10 اون چیزیه که ما برای این مسئله میخوایم، 3 تا دختر و 2 تا پسر. اگر عددهای این ردیف رو با هم جمع کنیم چی میشه؟ میشه 32. یعنی تعداد کل حالتهایی که ما داریم و جواب ما میشه 10 به روی 32. حالا بریم یه مسئله ترکیبیتی دیگر رو ببینیم. فرض کن که یه گروه 12 نفره داریم و 5 نفر رو میخوایم توی این گروه انتخاب کنیم. خب طبق این چیزی که توی ترکیبیات یاد گرفتیم میشه انتخاب 5 از 12. حاصلش به این صورت به دست میاد. حالا بیا بریم تو مثلث پاسکال و سریعتر این عدد رو پیدا کنیم. میریم سراغ ردیف 12. از سمت چپ میشماریم 0 1 2 3 4 5. این عدد مورد نظر ماست که همون برابر انتخاب 5 از 12. فکر میکنم تا اینجا کافیه که به این نتیجه رسیده باشی که چقدر راز توی این مثلثه. تو اگر رازی غیر از اینا در مورد این مثلث میدونی حتما تو کامنت ها بگو.